سلام، به گفتگوی ویژه از آینه خوش آمدید. من نجیب الله دقیق هستم. صلح افغانستان و همه امیدواری ها به نشست استانبول و حکومت افغانستان هم تلاش دارد تا یک طرح واحد را به این نشست مهم و تاریخی نهایی بسازد. اما آیا نشست ترکیه میکانیزم ساز صلح است یا حکومت ساز؟ کدام میکانیزم جامعه سیاسی افغانستان را از پراکندگی میرهاند؟ و در نهایت از همدلی تاریخی ترکیه تا میانجیگری استانبول چقدر فاصله داریم؟ در گفتگوی با آقای جاوید لودین، رئیس جامعه قلب آسیا و معین پیشین سیاسی وزارت خارجه افغانستان. لودین صاحب سلام بر شما، سپاسگزار از این فرصت گذاشتین. اجازه بدین اول در مورد آمادگی های حکومت بپرسیم. آیا پروسه صلح افغانستان یک پروسه افغانی است یا آمریکایی؟ فکر کنم که یک برچسب ساده آدم برش نزنه خوب است که افغانی است یا آمریکایی، اما چیزی که واضح است این است که پروسه افغانستان یک روند بسیار مغلق است. افغانی هم است، یعنی افغانان نقش خود دارند، اما نقش دنیای خارجی بسیار گسترده استش، چه در سطح منطقه و چه در بیرون از منطقه. و آمریکا البته نقش شونده است، بخاطر اینکه آمریکا مذاکراتش همراه طالبا و بالاخره رسیدن به یک توافقنامه با طالبا زمینه را مساعد ساخت برای روند فعلی صلح، بنابراین نقش اساسی را ایفا داشت. لودین صاحب، درست که ایالات متحده آمریکا به عنوان شریک استراتژیک افغانستان در مسائل کلان همچو صلح بیشتر نقش داره، اما بیشتر نظریه پردازان باورشان این است که مدیریت صلح افغانستان از دست حکومت افغانستان بیرون شده و عملا ایالات متحده آمریکا این روند مدیریت میکنه. شما هم چنین باور دارین یا نه؟ فکر کنم بهترین رای که آدم یا بهترین شکلی که آدم به این قضیه بنگره این است که کار مشترک است، چه در عرصه جنگ در 20 سال گذشته. ما واقع بین آدم باید باشه، ما باید قبول بکنیم که ما بدون کمک کشورهای خارجی نمیتونستیم جنگ پیش ببریم. البته ساختارسازی و نهادسازی صورت گرفته، امیدوار هستیم در آینده بتانیم این کار بکنیم، اما در جنگ کاملا مقدار زیاد وابسته بودیم و متکی بودیم. و امروز عین کار آدم میتونه در قسمت صلح این موضوع را مطرح بکنه. مهمی است که امور رقمی گفتم آدم برچسب ساده نزنه به این قضیه. روند صلح افغانستان یک روند پیچیده است، این تنها بر افغانستان نیست، در این منطقه دخیل است، در این آمریکا هم یکم دخیل است، چون عسکرش تا امروز هم در افغانستان است. بنان حتی اگر حکومت افغانستان رهبری هم میکرد، این به این معنی نمی بود که باز دیگر کشورها در روس هم ندارد. اما سوالتان قابل درک به خاطر است که یک مقدار زیاد ما در داخل تصور به این است که مقدار ابتکار عمل در دست خود ما نبوده، در این شک نیست. ابتکار عمل به دست امریکایی ها بوده؟ خب و او هم به دلیل ازی است که آمریکا همین روند شروع کرد از ابتدا. اما امور رقمی که من گفتم فایده ای کدام فایده نداره که آدم بگوی آمریکا است بنان حکومت افغانستان نیست. این آدم باید قسمی ببینه که خب اگر آمریکایی ها شروع هم کردن، ما اگر بتانیم یا میتونستیم یک اجماع خوب قابل ملاحظه را اینجا ایجاد بکنیم، ما میتونستیم ابتکار ما را به خوبی به دست داشته باشیم. خب روی اجماع داخلی خواهیم پرداخت. لودین صاحب، آیا فکر میکنین که یک زبان مشترک در داخل در مورد رفتن به نشست استانبول ایجاد شده؟ با تاسف که نشده. با تاسف که امروز در افغانستان ما با درک از این که در دو سال گذشته بسیار توجه رو از صورت گرفت که اساسی ترین ضرورت برای موفقیت در روند صلح
ساختن یک اجماع سیاسی قوی در داخل کشور است که او متضمن حفظ نظام جمهوری اسلامی افغانستان است و متضمن موفقیت در روند صلح است و در نهایت او متضمن آوردن صلح پایدار و واقعی در افغانستان است. اما دو سال تیر شد و امروز ما در آستانه کنفرانس استانبول قرار داریم. وقت بسیار کم است، اصلا ما دیگه وقت نداریم. اما با تاسف امروز هم شکست و ریخت و پراگندگی بسیار زیاد است. امیدوار هستیم که فشار را که امروز نزدیکی پروسه کنفرانس استانبول ایجاد کرده، اگر که ظرف یکی دو هفته آینده است ما بتانیم حداقل یک هماهنگی ایجاد شد و حداقل آیت که اونجا میره با یک برنامه بره، نه با چندین برنامه. بسیار خوب. سه چالش کلانی که نتانست یا باعث شد که اجماع سیاسی در داخل شکل نگیره، او کدام ها است؟ دلایل مختلف است، دلایل مختلف است و البته یک مقدار این ناکامی همگانی ماست، یعنی ملامت کردن یک شخص شاید یا یک گروه یا یک حزب شاید منصفانه نباشه. بنان یک باید همه ما در این سهم خود ایفا می کردیم. اما طبعا حکومت افغانستان با تاسف که نتونست که در با استفاده از موقعیت خود به عنوان ممثل نظام جمهوری اسلامی افغانستان این زمینه را فراهم بسازه که همه گروه ها و همه جریان های سیاسی و رهبرهای سیاسی که امروز مطرح هستند اونا دور یک آجندای واحد جمع شوند. بنان در این حال که میره یک ناکامی امور رقمی که براتون گفتم ناکامی همگانی ما میدانم، مسئولیت بزرگ متوجه حکومت افغانستان است. بسیار خوب. بیشتر ها باورشان نیست که حکومت افغانستان نخواسته تا اجماع سیاسی در مورد صلح افغانستان شکل بگیره. باور شما ای است که حکومت نخواسته ای اجماع شکل بگیره یا نه ای است توانش نبوده تا یک اجماع کلی شکل بده در روند سال؟ یعنی سوال است که شاید خوبتر است آدم از خود کسایی که دستن در کار بودن در این روند یا در حکومت افغانستان از اونا باید میکردی سوال. درک من ای است که مهم نیست در وضعیتی که ما امروز قرار داریم، فقط دو هفته یا کم و بیش با کنفرانس استانبول فاصله داریم. ما اگر روی ازی بپردازیم اینه که چرا در یک و نیم سال دو سال گذشته یه اجماع شکل نگرفت، اینم امروز هم اگر ما کل توجه خود معطوف به این بسازیم که به استانبول باید با یک طرح واحد بریم، امو یک روش مسئولانه از طرف ما خود بود. و ما فقط یک چیز میخوایم که بسیار تاکید بکنم اینجا، به عنوان یک افغان، به عنوان یک کسی که تشویش داره از آینده کشور خود، بسیار یک وضعیت حساس را امروز ما بهش مواجه هستیم. ما فکر کنم وضعیت حساسیت وضعیتی که ما امروز داریم شاید در 30-40 سال گذشته دو سه بار قبلی هم در مورد وضعیت قرار گرفتیم. یکیش در وقت کنفرانس بن بود 20 سال گذشته و شاید پیشتر از او در سال 1992 وقت بود که رژیم دکتر نجیب سقوط کرد و مجاهدین آمدند. این تو وقت از روزهای گذشته ای کشور که رهبرای سیاسیش نتونستند که این مسئولیت تاریخی خود را به شکل خوب ایفا بکنن و از اونمو فرصت ها، از اونمو لحظات تاریخی، از اونمو روزها استفاده نکردن، بالاخره سرنوشت کشور به جای رسید که ما امروز شاهد هستیم. درک من این است که امروز هم یکی از اونو فرصت ها یا لحظات تاریخی افغانستان است. بنان خوب ای خواد بود که پشت از یادم نگرده که در دو سال کی نکرد کار، کی ناکام شد و یا چرا کی نیتش نداشت یا کی توانش نداشت. فقط آدمی چند روزه که امروز مانده، دیگه حرف از سال و ماه و هفته نیست، حرف از روز است. در چند روزه که باقی مانده ما میره
با یک طرح واحد بره پیش. بسیار خوب. از طرح رفتن به نشست استانبول لودین صاحب یاد کردن، شما میدانید که بر اساس آمارها روز گذشته آنچه شورای عالی مصالحه ملی گفت، تا اکنون 30 طرح برای شورای مصالحه فرستاده شده، هر حزب سیاسی یک طرح مطرح کرده و قرار است که این طرح‌ها واحد شود به نشست ترکیه برند. آیا فکر میکنید که تعداد طرح‌ها برای نشست ترکیه یک چالش جدی است؟ ببینید، ما اگر قرار است ما از نظام حرف بزنیم، اگر قرار است ما دعوای ازیره بکنیم که تمام تلاش ما یا هدف ما به خاطر از روند صلحی است که حفظ نظام و بقای نظام جمهوری اسلامی افغانستان را میخواهیم، بنابراین ما مفهوم نظام را باید در فعالیت خود، در کار خود در نظر بگیریم. نظام مفهومشی است که وقتی که تصمیم گرفته میشه که به خاطر رهبری روند صلح یک چیز به نام شورای عالی مصالحه ایجاد شود، بنابراین باز روان کردن طرح‌های انفرادی از هر آدرسی که باشه به دکتر خلیلزاد، به وزارت خارجه ترکیه، ای اصلا ما را بد نشان میده به دنیا. ای اصلا یک مقدار خجالت آور است که ما اگر بازی کار بکنیم. اگر نظام هستیم باید با مفهوم واقعی مانند یک نظام رفتار بکنیم. طرح درست است که هر کدام ما نظر داریم، تمام اعضاب مختلف، رهبرهای مختلف نظر دارن، نظر خود در یک طرح نوشته بکنن، اما بیارنش به شورا، شورای عالی صلح، و شورای عالی صلح به اساس هم توافق سیاسی که مطرح است او مسئولیت از امیره داره که رهبری بکنه مروندش، و او یک طرح را جمع بکنه، جمع‌بندی بکنه و از او یک طرح واحد را جور کرده به استانبول ببره، یا به خارج روان میکنن یا با مردم افغانستان اول او را مطرح بکنن. بنابراین چیزی را که من شاهد هستم است که باز هر نهاد یا هر گروه یا هر بخش، چه حکومتی باشه چه غیر حکومتی، اونا اگر باز طرحهای جداگانه خود جور میکنن، یک مقدار تیشه به ریشه خود زدن است، یک مقدار خود این نظام را یعنی تضعیف کردن است. بسیار خوب. آیا نظام توانایی و قدرت لابیگری را نداشته تا همه احزاب سیاسی را زیر یک چتر نگه بداره تا یک طرح واحد شکل بگیره، یا نه این رویکرد احزاب سیاسی هستند که بر نحو به اساس منافع یا مسائل کلان دیگه میخواهند بپردازند به بحث های صلح و طرح صلح؟ اینطور است که ما تصور من این است که باز برمیگردیم به حرف ازی که کی ناکام شد و کی نتونست و یا کی نیتش نداشت. ما به هر دلیل که است، من امروز با تأسف فراوان شاهد یک بی برنامگی و پراگندگی بسیار زیاد هستم در این روند. ما چند روز را که داریم، امور خمه که گفتم، ما باید استفاده عظمی از این کار بکنیم. به هر دلیل که هست، یعنی هنوز هم فرصت هست. من تا جایی که خبر دارم شورای عالی صلح یک کمیته را مشخص ساختن برای این کار تا طرح‌های مختلف را جمع بکنن، مطالعه بکنن، جمع‌بندی بکنن. فقط امیدواریم این است که جریان‌های مختلف پابند به میره و همین چیز را که ایجاد کردیم ما شما به عنوان یک نظام، امیرم بهش پابند باشیم، امیر احترام بکنیم، در همینجا طرحهای خود یکی بسازیم. چیزی که غیر قابل برداشت خود بود، چیزی که بسیار تأسف آور خود بود، این خود بود که ما به استانبول بریم و با دو سه طرح مختلف. و این نگرانی هنوز هم وجود داره؟ من این نگرانی رو میبینم و این نگرانی متضمن ناکامی نظام خواهد. بسیار خوب. چقدر باورمند هستین که تا 16 اپریل حکومت افغانستان بتانه یک طرح واحد شکل بده و نشست استانبول؟ ببینیم، با درک از این که بسیار ناوقت است، من از یک طرف گفتم که ما فرصت بسیار زیاد را از دست دادیم. ما امروز دیگه فرصت برای از این نداریم که وقت ضایع بکنیم. اما چون لحظات تاریخ ساز کوتاه می باشه، سرنوشت ملت ها در این طور لحظات حساس تعیین میشه. ما اگر حال هم اگر بخواهیم در این یکی دو هفته که وقت باقی مانده،
ما میتونیم از یک فرصت خوب استفاده بکنیم، چون در این حالی که بسیار احساس خطر جدی را مدارم به آینده افغانستان، به دوام و بقای از این نظام، در این حال ما میبینم که این میشه که به عنوان یک فرصت هم ببینیم، چون بالاخره در نهایت شاید جریان‌های سیاسی، شاید جهت‌های سیاسی، رهبرهای سیاسی افغانستان این احساس را بکنن که دیگه اینا وقت ندارن که بازی بکنن با سرنوشت، بنان شاید امو باعث از این شوه که جور شوه. اما من چیز را که من پیشنهاد میکنم مشخصی است که امی روند را که جور شده به عنوان رهبری روند صلح یا ساختاری که رویش توافق صورت گرفته از امو استفاده شود، کلگی جمع شوه، یک امکان از این است که ما داریم با یک طرح وای. شما مطرح کردین که به این فرصت تاریخی و مهم و در کنارش حیاتی فرصت بسیار کم است، در حدود چند روز ما فرصت داریم، اما اجازه بدین از شما میکانیزم چگونگی ترکیب و چگونگی ترتیب این روزهای کوتاه را بر نشست ترکیه بپرسیم. فکر میکنین که کدام میکانیزم جامعه سیاسی افغانستان را از این پراکندگی میرهاند در چند روز آینده؟ من پیشتر کوتاه عرض کردم، من فکر میکنم که خب در وضعیت فعلی با درک از این که حداقل در جهت جمهوری اسلامی که یک جهت مذاکره و روند صلح هست، در اینجا امروز ما ضرورت به این داریم که به عنوان آمادگی به کنفرانس استانبول طرح خود آماده بسازیم. در اینجا مهمترین ضرورت هماهنگسازی از این طرح هست و من بهترین میکانیزم که برای این میبینم امی است که از شورای عالی صلح که یک نهاد بالاخره قبول شده است، یک نهادی که بر اساس یک توافق سیاسی ایجاد شد و کار و وظیفه‌ش هم هست، اونمو رو آدم استفاده بکنه، جهت‌های سیاسی رو و رهبرها رو آدم جمع بکنه، حکومت و جریان‌های خارج از حکومت همه طرح‌های خود بیارن و در اونجا توافق صورت بگیره، این بهترین و باعزت‌ترین راهی خواهد بود. این که در این حال ضرورت به خاطر آمادگی بر استانبول، ضرورت به کار با جهت‌های دیگه است، ضرورت با ایست که طالب‌ها چه نظر دارن، طالبان ای که در منطقه بالاخره فکر چی است، با درک از ای که در منطقه هم اجماع وجود نداره، ای را باید فراموش نکنیم روی مسائل مختلف. در بناهن او هم در جای خود با اهمیت است، باید از او با خبر باشیم، اما فکر میکنیم در داخل بهترین میکانیزمش همی است که همون ساختار را که به خاطر از این کار ایجاد کردیم کل ما و توافق شده رویش از امو استفاده کنیم. بسیار خوب. لودین صاحب اجازه بدین بریم به ترکیه. شما میدانین که نشست ترکیه شبه نشست بن است و ای گفته میشه که خیلی مهم و تاریخ ساز است و حتی وزارت خارجه آمریکا گفته که باید این نشست به نتیجه برسه. آیا باورمند هستین که نشست ترکیه میکانیزم ساز صلح افغانستان خواهد بود یا نه حکومت ساز؟ یک مقدار فکر میکنم در مورد کنفرانس استانبول یا نشست ترکیه بحث قبل از وقت خود بود، ای که میکانیزم ساز است یا حکومت ساز، به خاطر از ای که همه بالاخره برمیگرده با آمادگی‌هایی که در میز ظرف در روز آینده ما باید انجام بدیم. بله. درک ما از این است، از تلاش‌هایی که امروز که ما شما صحبت میکنیم، تلاش هایی که این همی حال جریان داره، درکی است که میتونه اردویش باشه. ترکیه، نشست ترکیه میتونه یک میکانیزم رو ایجاد بکنه مثل که در بن ایجاد شد، که او خودش باز زمین اساس از این باشه که قدم های بعدیه که صلح را دوامدار میسازه، صلح قطعی میسازه و برای نظام بعد از صلح
که امیدوار استم یک نظام باشه که به اساس آرای آزاد مردم، به اساس پرنسیپ مردم سالاری استوار باشه، میتونه که یک زمینه را برای زمینه نسبتا قطعی را برای از آماده بسازم. اما در این حال اگر ما آماده نشیم، در این حال با دو سناریو وجود داره. یکیشی که شاید ترک ها کاملا پای خود را بکشن از اینجا، و به خاطر که خب اگر ما آماده نباشیم باز شاید اونا نخواهند که زحمت را بالای خود بقبولانن، و یا هم باز شاید به عنوان فقط یک فرصت دیگه که مطرح شده. البته کنفرانس ها زیاد جور شده، ما در نزدیکی شاید کنفرانس مسکو بودیم یا نشست مسکو بودیم، شاید یکی از ما باشه. اما ما امیدواری ما ای است، با وجود از اینکه یک مقدار اول با توقع خود را مدیریت کنیم، به خاطر که امکان داره که به اون توقعی که داریم نتونیم رسیده، اما این فرصت قطعا پیدا شده. یعنی شما خاطر که آمریکا طرفدارش است، دنیا در مجموع ایره یک به عنوان یک فرصت کاملا مهم و عمده در نظر داره. منطقه ما تا جایی که خبر استون، با وجود البته تفاوت نظرها و دیدگاهی که وجود داره، با این طرح آمریکا که قبل از خروج کامل نیروهایشان از افغانستان روی یک برنامه صلح و یک میکانیزم توافق نهایی صورت بگیره، منطقه هم طرفدارش است. فقط میمانه در داخل. در داخل اینجا در جهت نظام جمهوری و همچنان در جهت طالبا، ما فقط در میچند روز آینده باید با اعمال خود، نه با شعارا، در عمل ما باید ثابت بسازیم که اینمی فرصت را واقعا به یک فرصت تاریخی تبدیل بکنیم. بسیار خوب. شما از دیپلماسی صلح ترکیه یاد کردین. باورمند هستین که ترکیه چقدر میتونه در بحث صلح افغانستان و به نتیجه رساندن روند صلح افغانستان تاثیرگذار باشه؟ یک بس و بس دیگه ای که از همدلی تاریخی ترکیه تا میانجیگری استانبول چقدر فاصله داریم؟ ما ترکیه فکر میکنم از چندین بود. یکی از بود از اینکه چون صلح افغانستان، همون رقمی که در ابتدای صحبت ما شما مطرح شد، صلح افغانستان یک روند بسیار پیچیده و فراگیر است. تنها به افغانستان هم ارتباط نداره، نقش منطقه در اون مهم است و نقش دنیا. و ترکیه کشوری است که با در نظر داشت موقعیتش در به عنوان یک پل بین آسیا و اروپا یا شرق و غرب، به عنوان یگانه کشور مسلمان عضو پیمان ناتو، به عنوان یک کشور عمده که در 20 سال گذشته در افغانستان حضور نظامی داشته و جزء می تلاش بین المللی که در افغانستان بوده، و در نهایت با نظر داشتی که یکی از نزدیکترین کشورهای هست که از نظر فرهنگی، از نظر تاریخی با افغانستان روابط عمیق داره، بنان بیشترین، اگر از هر کس پرسان میکنین که بیشترین چانس کدام کشور داره که بتانه متو یک زمین عرف فراهم سازه، ترکیه بوده. بنان امیدواریم از اون نگاه بسیار زیاد است. به این معنا نیست که کشورهای دیگه که تلاش کردن، قطر تلاش کرده که او تلاش خدا نخواسته ناچیز شمرده شود، اما ترکیه نقشش از نظر کیفی فرق میکنه و همچنان کشور است که فراموش نکنیم، کشور است که زیر بار یکی از این جهت ها باز نخواد رفت. یعنی خودش به امو پرستیج کافی جهانی داره در عرصه دیپلماسی که به خاطر حفظ اون پرستیج هم اینا تلاش خواد کردن که تلاش که اونجا میشه یک تلاش واقعی باشه. بنان ما که میبینم در یک هفته یا دو هفته گذشته، ما تلاش های ترکیه را که میبینم از دوحه گرفته تا به کابل تا به دیگه پایتخت های منطقه یا دنیا که ما میبینم، ما امیدوار هستم که اینا بتانن در می ظرف چند روز آینده بتانن یک اجماع نسبی را ایجاد بکنن که بازو زمین اساس شده قطعی بودن
کنفرانس ترکیه. فقط یک چیز را که از تجربه شخصی خود من میگم، کاری که من در زمانی که من در حکومت بودم، من واقعا قدرت دیپلماسی ترکیه را ندیدم به چشم، که چقدر میتونن واقعا در یک موضوعی که اینا میزبان باشن، یک مقدارم قسمی گفتم پرستیژ دنیاییشان مطرح باشه، اینا میتونن بسیار تاثیرگذار باشن. بسیار خب، جدا از آنچه که ایالات متحده آمریکا فکر میکنه، جدا از آنچه که رویکرد حکومت افغانستان بر رفتن به نشست ترکیه است، شما باورمند هستین که قدرت دیپلماسی ترکیه یک قدرت بسیار بزرگ است تا بتانه روند صلح افغانستان را آنچه تعریف شده است برش در یک پلتفرم مشخص به نتیجه برسانه؟ من امور خمه که عرض کردم، اگر قرار بود یک کشور اما تو یک نقش را داشته باشم، امروز او ترکیه است. من فقط به عنوان یک کس، یک دیپلومات و کسی که من امور خمه که گفتم در گذشته هم تجربه کار با ترکیه را در مودر فرض کنیم در زمینه ایجاد روند استانبول ما داشتیم تقریبا 10 سال پیش یا 12 سال پیش. ما کاملا به قدرت دیپلماسی ترکیه باورمند هستم، اما یکی دو نکته را برای در صحبت های خود تا حد که تانستیم برای از اونا ایر رساندیم. بعض چالش ها وجود داره، البته در قسمت برگردیم، یک صرف نظر از مشکلاتی که ما در داخل داریم که خود ما باید حل بکنیم، از دیپلماسی ترکیه در قسمت ایجاد اجماع در منطقه میتونیم بسیار استفاده خوب بکنیم. اونا از یک طرف رابطه بسیار خوب با پاکستان دارن که البته پاکستان نقش بسیار مهم را بازی میکنه، او را باید در نظر بگیریم. از طرف دیگه اینا را باید تشویق بکنیم که یک مقدار نزدیکی رابطهشان با پاکستان باعث از این نشه که خدا نخواسته کشورهای دیگه مثل هند و یا ایران باز از این روند یک کم خود دور احساس بکنه. این زیرکی دیپلماسی را داره، زیرکی دیپلماسی را ترکیه داره، اما بیشتر باید ما متوجهشان بسازیم، به خاطر که در نهایت باز ما اینجا ما افغانا میفهمیم نزاکت هایی را که در همسایگی ما وجود داره و ترکیه میره درک میکنه. بنان تشویق ما بیشتر در حد دمی بوده که یک مقدار این نزاکت ها رو اونا در نظر بگیرید. بسیار خوب. لودین صاحب، شما آنچه که شناخت مشخص دارین از قدرت دیپلماسی ترکیه و یاد کردین و رابطهش بدون شک با پاکستان، با ایالات متحده آمریکا بسیار یک رابطه خوبی است و دیپلماسی خوشنام داره در منطقه، اگر به این بپردازیم که پس از دو دهه در پس از دو دهه حکومت افغانستان شکل گرفت، نظام نوین در افغانستان و بیشتر ها میگن که در واقع یک دستاورد بزرگی در دو دهه حکومت افغانستان داشته واسه دستاوردهای آزادی بیان و موارد کلان، آیا باورمند هستین که پس از دو دهه در ترکیه نظام جدید پایه‌گذاری خواهد شد؟ ما سوالی که فعلا مطرح است سوال نظام نیست. ما حداقل از دید ما و یا آرزویی را که ما داریم این است که ما درباره نظام تصمیم نگیریم، درباره صلح تصمیم است. یعنی ما تفاوت ترکیه با بن در این خود بود که ما در بن در یک وضعیت بدون دولت، در یک وضعیت کمبود یا فقدان نظام قرار داشتیم بعد از سقوط رژیم طالبان. بنان اونجا یک نظام پایه‌گذاری شد، اگرچه در اونجا هم اساس برگشت به یک نظام قبلی بود، قانون اساسی 1964 بود، اما در هر حال از نظامی که در مو وقت مطرح بود یک تغییر فوق‌العاده اساسی را به میان آورد. بن امروز آرزوی ما این نیست که یک نظام نو را در ترکیه اساس گذاری بکنیم. آرزوی ما، هدف ما، برنامه ما این است که نظام فعلی که یک نظام قانونمند است بالاخره، با وجود کمبودات و مشکلاتی که ما بهش مواجه هستیم، یک نظام قانون است، یک نظام مردم سالار است، یک نظام است که او باید حفظ شود. اما چیزی را که توقع داریم این است که ما صلح را که نداریم، صلح را بالاخره اساس گذاری بکنیم. البته با ایجاب از این را خواهد کرد که ما
در بعض موارد جور بیم با جانب مقابل که طالب هست حرف بزنیم، اونا را بتانیم در این نظام برشان یک زمینه را یک بستر را فراهم بسازیم که بتانه در اینجا ملغم شود. اما فرقش که گفتم، فرق عمدیره که در بین بن و ترکیه هستی است که در بن یک نظام نو که فرق داشت از نظام قبلیش که نظام طالبا بود اساس گذاری شد، اینجا ما صلح را باید اساس گذاریم. بسیار خوب. از طالب یاد کردین لودین صاحب، با توجه به اینکه فرصت بسیار کم مانده و نشست ترکیه، اما طالبان تا هنوز مشخص نساختن، ولی در آخرین اظهاراتشان گفتند که اونا امیدوار هستند و میخواهند که نشست ترکیه پس از ماه رمضان برگزار شود. شناختی که شما از طالب دارین، چرا طالب علاقمند تأخیر در نشست استانبول است؟ درک ما خویی است که از نظر تاکتیکی در می دو ساله که مذاکره صلح شده و خصوصا در یک سالی که مذاکرات بین لوانی مطرح بوده، همیشه به نفع طالبا بوده، جهت طالبا بوده که تأخیر به میان بیاید. بنان یک مشکل کلان را که ما داشتیم و یک تاکید را که همیشه شده که ما نگذاریم که برنامه طالبا که امو به تأخیر مواجه ساختن از این پروسه بوده و به نفع از اونا تمام میشه، که ما آب در آسیاب از اونا بریزیم، ما باید هر چه زودتر این پروسه رو به موفقیت برسانیم. بنان امروز هم درک می است که اونا هر چقدر تأخیر بیشتر باشه این به نفع طالبان است، از چندین نگاه. از نگاه از این که خب اونا میفهمن که امریکایی ها بالاخره زود یا دیر میبرن و هرچقدر تأخیر شود و امریکایی ها خارج شود و به نفع طالب است از نظر استراتژیک. دومی که اونا عجله ندارن، در هیچ حساب کدام چیز نیست که اونا به خودن امور رقم که گویا ناوقت شود سرشان. اما یک چیز را که ما اگر تا جایی که من درک میکنم، جهت هایی که هست ترکیه خودش به عنوان میزبان و دیگر جهت هایی که حمایت میکنن از کنفرانس ترکیه، اونا میخوان که به زودی انجام شود. ماه رمضان البته ممانعت نیست. من خودم شاهد هستم در بن 20 سال گذشته که بودیم، اصلا در ماه رمضان بود کنفرانس و 10 روز طول کشید و اصلا خود ماه مبارک رمضان در اون وقت شاید یک تاثیر روحانی بیشتر را در فضا وارد کرد که باعث ازی شد که مردم نزدیک شوند. بله. و این بارم امیدوار هستم که همتون یک کار باشه. بسیار خوب. لودین صاحب، شما شخصا در مذاکرات با آمریکایی ها کار کردین زمانی که قرارداد امنیتی و استراتژیک میان کابل واشنگتن به امضا می رسید و شناخت خوبی از لابیگران ایالات متحده آمریکا دارین و باره گفته بودین که ایالات متحده آمریکا از لابیگران قدرتمند برخوردار هستن. حالا که آقای خلیزاد به عنوان لابیگر در مورد صلح افغانستان از سوی ایالات متحده آمریکا کار می کند، در مورد آقای خلیزاد اگر بپرسیم از شما، آیا آقای خلیزاد یک لابیگر موفقی بوده تا اکنون و این نشست پروسه نشست استانبول هم میتونه به یک نتیجه برسانه از آدرس ایالات متحده آمریکا و آنچه که تاثیرگذاری آمریکا از این نشست؟ اینطور است، من با سفیر خلیلزاد، زلمه خلیلزاد آشنایی بسیار سابقه دارم، بسیار سال هاست کار کردیم از نزدیک چندین بار در افغانستان. اول خوب از نگاه یک دیپلمات ارشد ایالات متحده آمریکا، او را اگر ببینیم یک دیپلمات بسیار موفق است، بسیار کارهایی را که همیشه کرده در گذشته در هر جایی، چه در کابل بود، یکی از سفیرهای استثنایی بود اینجا، در عراق به این شکل و در ملل متحد. در مجموع ما افغانا اکثرا یک رابطه پیچیده با آقای خلیلزاد داریم و او است که ما هرچه که او را باید ما از نظر یک دیپلمات امریکایی ببینیم، اما ای که افغان است، افغان الاصل است،
او از ذهن ما خارج نمیشه. بنابراین او را ما اکثرا از یک از بود یک افغان هم همیشه به او نگاه میکنیم و اینی کار یکم پیچیده میسازه. یعنی توقعی را که ما از او داریم باید همی باشه که ما از یک دیپلمات امریکایی داریم و در امو حد که یک دیپلمات امریکایی چه میتونست بکنه. من فکر میکنم که آقای خلیلزاده کار استثنایی کرده. یعنی مذاکره با طالبان در یک وقت غیر قابل تصور بود با امریکا و ای که باز بتانه در یک مرحله ما مثلا خود ما افغان ها که یک زبان هستیم، یک فرهنگ هستیم، یک دین هستیم، یک سال است که همراه از اونا مذاکره میکنیم، حداقل سر آجنده هم توافق نکردیم. اما او آدم در یک سال نه تنها که از یک رابطه خصمانه که عملا در جنگ بود امریکا و طالب، از او را گذشتاند و بالاخره به یک توافق هم رسیدن، امضایش هم کردن وقتی. یعنی آدم دستاورد میبینه. بنان ما به عنوان یک مسلک و یک دیپلمات برای آقای خلیلزاد بسیار احترام دارم. آدم موفق است و ما تصور میکنم و تا اکنون هم موفقانه عمل کرده. یعنی از نظر امریکا، اما ای که ما هرچی برش اینجا افغان ها او را میشه ما کوشش میکنیم ببینیم که خوب بر افغانستان چی کرد، او یک گپ جداست. یعنی او را باید ما تصور نکنیم که او بر افغانستان کار میکنه، به خاطر از اینکه او به ایالات متحده امریکا کار میکنه، دیپلمات امریکایی است. بسیار تشکر. دو نظریه کلان آقای لودین در مورد چگونگی و نتیجه رسیدن نشست ترکیه است. نظریه اولی است که ایالات متحده آمریکا این پروسه را در واقع مدیریت خواهد کرد و از این پروسه یک نتیجه خواهد گرفت و افغانستان خواهد به صلح رسید. عکس قضیه نظریه دوم ای است که وضعیت افغانستان پس از نشست استانبول بدتر خواهد شد و مذاکرات نتیجه نخواهد داد و باید همه چیز از آغاز تعریف و بازتعریف شود. اما باور شما چی است؟ آیا حتما ایالات متحده آمریکا نشست ترکیه را به یک نتیجه میرساند؟ یک مقدار در مورد نقش ایالات متحده آمریکا باید محتاطانه نگاه کنیم. نقششان فوق‌العاده مهم و اساسی است، اما چیز علاوه بر نقش ترکیه که امروز یک کشور بسیار خودش از خود نظر داره، خودش از خود موقف داره در سطح منطقه، البته بازیگرهای دیگه هم وارد صحنه میشن. مثلا ملل متحد قرار است که نقش میزبان را اصلا یا نقش گرداننده جلسه را در ترکیه ملل متحد داشته باشد. بنابراین یک مقدار و همچنان کشورهای منطقه تا جایی که میبینیم در مشورتهایی که صورت میگیره بسیار از نزدیک بایشان کار میشه. نقش اروپا را من امیدوار هستم که بیشتر شود یک مقدار. بنابراین تنها امریکا نیست. یکی. دوم، حرفتان در مورد از اینکه بالاخره چی خواهد برامد، اما رقمی که من گفتم قبلا، ما در یک دورایی قرار داریم. مردویش این ممکن است. حالا که من میبینم هم این ممکن است که خدا نخواسته این نشست یا می ابتکار یا می فرصت استفاده نشه ازش و ناکامی مواجه شود، که دو صورت من بسیار خطرناک میبینم. اما از طرف دیگر باز امکان از این وجود داره. من هیچ دلیلی را نمیبینم که استانبول کامیاب نشه. بسیار خوب. این پرسش به خاطر پرسیدم که یک جدیت وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا که گفته باید نشست ترکیه به یک نتیجه برسه، یک بس دیگه ای که در کنار از یک شما یک عمر در دستگاه دیپلماسی افغانستان کار کردین و در کنار از او شما در واقع عضو ارشد مرکز همکاری های بین المللی دانشگاه نیویورک آمریکا هستین و درک خوب از آنچه که سیاست های کلان ایالات متحده آمریکا در قبال کشورهای منطقه و مخصوصا افغانستان است میدانین. یعنی شما درکتان شما را به این باور رسانده که حتما نشست ترکیه به یک نتیجه مثبت خواهد رسید. بله. من البته
عجله را یا تاکید را که امریکا داره که نشست ترکیه به یک نتیجه برسه و یک نشست قطعی باشه در قسمت رسیدن به صلح، او را من پیشتر را عرض کردم که بیشتر به خاطر ازی است که چون بالاخره حضور نظامی امریکا قرار است ظرف یعنی یک چند ماه آینده در بهترین حالتش بالاخره خاتمه پیدا بکنه و امریکا از اینجا خارج شون، و اونا این را درک میکنن که اگر در یک فرصت که بین حال او و خروج کامل از اونا از افغانستان وجود داره، اگر در این فرصت صلح به دست بیایه و به یک توافق صلح و سیاسی برسیم، او به مراتب برای ثبات از او و برای آینده از او، برای ازی که بازو عملی شوه و افغانستان خدا نخواسته به جنگ برنگرده، به جنگ تمام عیار، او را اونا مطرح کردن و از اون خاطر تاکید میکنن. بنان ما درک می است که اونا جدی هستن امریکا در این مسئله، اما به هیچ عنوان او به این معنا نیست که وقتی که امریکا خواست همو کار میشه. ما بسیار تاکید میکنم که نقش افغان ها امروز، نقش رهبرای ما، نقش حکومت ما بسیار اساسی است. اگر در می چند روز آینده ما نتونیم به یک طرح واحد که ببریم به استانبول که نه تنها طالبان را قناعت بدیم، بلکه دنیا را هم باز قانع بسازیم که از او حمایت بکنن، در آینده همراه ما باشن، ما هر کس و امریکا که هر چه تلاش کنه موفق نخواهد بود. بنان یک مقدار ما همیشه طرفدار از اینکه بودیم که ما افغانا هم و یک مقدار همیشه ما انگشت انتقاد را و یا مسئولیت را همیشه متوجه خارجی ها می سازیم. ما همیشه همی را گفتیم که یک مقدار از خود هم ببینیم، انتقاد بکنیم، ما خود را هم در یک موقعیت مسئولیت قرار بدیم، و امروز قطعا اونمو وضعیت رسیده. ما دیدیم که هرچی امریکا بخواه، اگر ما جز از اون نباشیم کامیاب نمیشه. منطقه به این شکل، ترکیه به این شکل، کلید موفقیت ترکیه را ما در کابل میبینم. بسیار خوب. سه سناریوی احتمالی پس از نشست ترکیه کدام هاست؟ ما نمیخوایم البته که بسیار از سناریوی بدبینانه که یکی از احتمالات هست زیادتر یاد بکنم. من فقط به عنوان تاکید، به عنوان یک فرد افغان، به خاطر از اینکه رهبرای خود را، حکومت خود را، جریان‌های سیاسی خود متوجه ساخته باشم، یک مقدار به او اشاره کردم در صحبت‌های خود، و او یکی از سناریوهای احتمالی است. متاسفانه اگر این نشست و یا اگر در مجموع روند صلح ناکام شود و آمریکا هم بالاخره خارج شود از افغانستان و نتانیم از این فرصت استفاده بکنیم، من امکان نه تنها شدت جنگ را بلکه وسعت فوق‌العاده زیاد و بی سابقه جنگ را ما احتمالی میبینم که سناریوی بعد است که امیدوار هستیم به اون نرسیم. سناریوی دومی البته از نظر من این است که نتیجه کنفرانس خوب باشه اما نهایی نباشه. این هم یک سناریوی است که امروز سرش گپ زده میشه که خب یک مقدار پیشرفت شود در صحبت ها، یک مقدار دستاورد داشته باشیم اما نتیجه نهایی نباشه، بل بعد از او باز یا دوباره برگردیم به دوحه و یا در کدام جای دیگه. او هم البته یک امکان است، اما امیدوار هستیم که ما با درک از این که هم آماده هستن و با درک از این که آمریکا هم قرار است خارج شود از این منطقه، ما نگذاریم که فرصت ها را از دست بدیم، بیشتر تال بدیمش. و سناریوی خوب البته سناریوی سوم سناریوی است که واقعیت ما آمادگی های رکال در یک هفته در روز آینده میگیریم، باعث از این شود که در چند روزه که در استانبول هستن بزرگای ما در اونجا یک مقدار جمع بکنن همین قضیه را، و این امکان داره. یعنی ما اطور است که یک خو این را بود که اول سر تفصیلات صلح گپ زده شود، سر تمام جنبه ها و تمام ابعاد توافق صلح بین طالبان و حکومت و نظام آینده و صلح در آینده توافق صورت بگیره، و در آخر باز هم توافق امضا شود، یک رایشی بود که دوحه هم طرف روان بود.
چیزی را که استانبول مطرح میکنه این است که خب میشه که سر بعضی گپ های کلان حالا توافق شود، بعضی گپ هایی که میمانه او را باز میشه که بهتر هم بهش رسیده شود. یعنی فکر بدی نیست در چی خود در نفس خود. اگر امیر بینوان از اینکه اون تو یک فرصت بی‌سابقه را ایجاد کرده از او استفاده بکنیم، سناریوی خوبی را که مزیات احتمالی میبینم امی است که او موفق شود و ما به خیر دوباره بیم اینجا و صلح چانس به مراتب بیشتر پیدا کنیم. خب لودین صاحب، به عنوان پرسش اخیر، شما چند سناریو را یاد کردین پس از نشست استانبول. اگر بلنس بکنین شما نزد خودتان با توجه به واقعیت های فعلی جامعه افغانستان، آیا افغانستان پس از نشست استانبول یک افغانستان باثبات، تامین صلح و امنیت خواهد بود یا نه عکس مثلا؟ من قبلا عرض کردم من نمیخوام در آستانه کنفرانس استانبول و بخصوص در یک فضایی که امروز در کابل ما شما نشستیم و در امی تعمیرهای دور پیش ما بحثا جریان داره و این بحثا بحثاست یک امید است. یعنی هر کس، هر جریان، هر نهاد منافع خود داره، در این شکل نیست. اما در عمق تمام زمین تلاش هایی که جریان داره، حتی اگر مبتنی بر اختلاف نظرها باشه، یک امید وجود داره و من نمیخوام که این امید تضعیف شود. من میخوام که همه ما به استانبول و به ترکیه بریم و فقط به این هدف بریم که ایره ما موفق میسازیم و امکان موفقیت از ایره من بیشتر از 50% میبینم، به خاطر که خب در نهایت ما باید ببینیم که قیمت ناکامی چی است. یعنی قیمت ناکامی بسیار گزافتر از اویی است که هر کدام ما از وس از او برایم و ایره باید حکومت ما متوجه باشه که قیمت ناکامی از ایره باز هیچ کس نخواد تانست بپردازه. بنابراین من امید من زیادتر است و وقتی که از شاید یک بود دیگه ای هم است که ما زیاد توقع را بلند نبریم. یعنی تو رو نگویم که روز بعدی که ما از استانبول برمیگردیم همه دنیا گل و گلزار خواهد بود. این کار بیشتر کار خواهد داشت. یعنی استانبول در بهترین حالتش یک آغاز نو خواهد بود، اما بعد از او کار بسیار زیاد بعد از او هم وجود خواهد داشت که ما باید انجام بدیم. بسیار زیاد تشکر از حضورتان آقای جاوید لودین، رئیس جامعه قلب آسیا و معین پیشین سیاسی وزارت خارجه افغانستان. یک دونه سپاس از اینکه لطف کردید. بخیر باشید. زنده باشید. با شما ممنونم.